این وایسی که میشنوید متعلق به یکی از کوهنوردان عزیز کشورم از استان اردبیل، آقای اکبر خدایی که در 18 و 19 دی ماه به همراه همسرش صالح اکبری که اونم یکی از کوهنوردان عزیز کشورم بود، در خیابون مجروحین رو جهت پناه دادن به منزل خودشون منتقل میکنن. اگرم نیاز بود کمک‌های اولیه روشون اعمال میکنن که وحوش جمهوری اسلامی متوجه این قضیه میشه و به منزل اینا حمله ور میشه. زمانی که اکبر خدایی رو در منزل خودش داشتن مورد ضرب و شتم قرار میدادن، همسرش جهت دفاع شوهرش حالا دست ته یا دست جارویی که تو دستش بود به سمت یکی از این مامورها هجوم میاره. اون بی‌شرف حرومزاده با سلاحی که تو دستش داشت به سمت این خانم شلیک میکنه و این خانم رو به قتل میرسونه جلوی چشم شوهرش. زمانی که شوهرش داشتن میبردن بازداشتگاه، همسرش هم به همراه موبایلش داشتن میبردن سردخونه و اکبر خدایی رو برای اعتراف اجباری 11 روز توی بازداشتگاه شکنجه میکنن و ازش میخوان که بگه ما در حال کوهنوردی بودیم، همسرم از کوه سقوط کرد و فوت شد. آخر سر اکبر خدایی این گزینه رو قبول میکنه و آزاد میشه. زمانی که آزاد میشه بعدش این اتفاقی میفته که توی وایس گفته میشه. من خجالت میکشم پیامشون رو بفرستم. یه پیام داده به میخواستن که گوشیش رو باز کنن، گوشیش اثر انگشتی بوده. میرن سردخونه، اونجا انگشتش رو بزنن به گوشی، گوشی رو باز کنن. میدونید چه پیامی به من داده؟ میگه فلان جای خانم تو گرفته بودم دستم. بعد عکس میفرسته برا من با این غم چطور کنار بیام؟ من با این ببینید شکنجه روحی که من الان دارم میشم. بعد از گذر روزها اکبر خدایی با وجود یک بچه 8 ساله نمیتونه این همه فشار عصبی رو تحمل کنه و دیروز دست به خودکشی زد و در یکی از بیمارستان‌های اردبیل بستری شد و متاسفانه امروز جونش رو از دست داد. باید بهتون بگم قبل از مرگش لیست این دو نفری که موجب مرگ همسرش شدن رو برای ما باقی گذاشت. خطاب من به اون چند تا حرومزاده‌ای که موجب مرگ این زوج جوان شدن. تا آزادی ایران چند روزی بیشتر باقی نمونده. منتظر اون روز باشید. پاینده ایران، جاوید شاه.